تا حالا شده با کلی ذوق و شوق انگار که رو ابرا پرواز میکنی بری پیش یکی از دوستات که یه خبر خوب بهش بدی. مثلا بگی بالاخره اون ماشینی که میخواستم رو خریدم، یا توی رابطم خیلی خوشحالم. بعد اون طرف به جای اینکه بغلت کنه یا باهات بخنده یه سوالی بپرسه که انگار یه سطل آب یخ ریختن رو سرت. یهو حس میکنی خوشحالیت فروکش کرد. یهو شک میکنی که نکنه واقعا اشتباه کردی. ببین، این دقیقاً همون لحظه‌ایه که سم حسادت وارد رابطه شده. حسادت همیشه با اخم و تخم نیست. اتفاقاً خیلی وقتا پشت نقاب نگرانی یا کنجکاوی قایم میشه. امروز میخوام 3 سوالی رو بهت بگم که آدم‌های حسود ازت میپرسن تا ناخودآگاه شیرینی موفقیتت رو توی دهنت تلخ کنن. اگه این سوال‌ها برات آشناست، یعنی دور و برت آدم‌هایی هستن که دارن انرژیت رو میمکن. پس خوب گوشاتو باز کن. سوال اول اینه: واقعا ارزشش رو داشت؟ فکر کن بعد از کلی پسنداز یه گوشی جدید خریدی یا یه دوره آموزشی سخت رو تموم کردی. رفیقت میاد میشینه کنارت، یه نگاه به گوشیت میندازه و با یه لحن خاصی میگه مبارکه، ولی واقعا میارزید این همه پول پای این بدی؟ میتونستی با پولش فلان کارها رو بکنی. حالا بیا لایه‌های زیرین این حرف رو بشکافی. چرا اینو میپرسه؟ توی روانشناسی آدم حسود وقتی میبینه تو چیزی داری که اون نداره دچار اضطراب حقارت میشه. اون برای اینکه این اضطراب رو کم کنه از مکانیسم دفاعی بی‌ارزش سازی استفاده میکنه. یعنی چی؟ یعنی چون خودش نمیتونه اون رو داشته باشه، مجبور اون دستاورد رو توی ذهن تو ارزون و بی‌ارزش جلوه بده تا به خودش آرامش بده که خوب شد من نخریدم چون نمیارزید. هدفش اینه که لذت پیروزی رو ازت بگیره و جاش رو با شک و پشیمونی پر کنه. سوال دوم که خیلی هم موذیانه است: مقایسه با یه شکست خورده. تا میای از خوشحالیت بگی میپره وسط حرفتو میگه آره شنیدم خونه خریدی، خیلی خوبه، ولی فلانی رو دیدی؟ اونم پارسال همینجا خونه خرید ولی بعدش ورشکست شد، تو نمیترسی؟ یا مثلا آره فلانی هم همین رشته رو خوند ولی آخرش بیکار موند. ببین رفیق، اینجا ما با بحث فرافکنی ترس طرف هستیم. آدم حسود چون خودش جرأت حرکت نداره تمام شکست‌های دنیا رو جمع میکنه و مثل یه پتک میکوبه توی سر انگیزه تو. اونا از امنیت و آرامش تو میترسن. هر چقدر تو مضطرب‌تر باشی اونا احساس قدرت بیشتری میکنن. اونا با زبون بی زبونی دارن میگن اگه من نتونستم به اونجا برسم تو هم نباید بتونی، پس بذار با ترسوندنت متوقفت کنم. و اما تیر خلاص، سوالی که تمام زحمت‌هات رو میبوسه میذاره کنار: چطوری انقدر شانسی همه چی برات ردیف شد؟ انگار تمام اون شب‌هایی که تا صبح بیدار بودی، تمام اون عرق ریختن‌ها و استرس‌ها رو اصلاً ندیده. با یه لبخند ژکند میگه پسر عجب شانسی آوردی، کی فکرشو میکردی ها اینجوری ورق برگرده و تو قبول شی؟ توی علم روانشناسی به این میگن منبع کنترل بیرونی. چرا این کارو میکنن؟ چون اگه قبول کنن که تو با تلاش و هوش خودت به اینجا رسیدی، یعنی خودشون تنبلی کردن یا به اندازه تو خوب نبودن. این حقیقت برای اونا خیلی دردناکه. پس برای اینکه عزت نفسشون تخریب نشه، موفقیت تو رو میچسبونن به شانس و پارتی. اونا با این سوال میخوام بهت بگن تو توانایی خاصی نداری، فقط تصادفی به اینجا رسیدی. رفیق، واقعیت اینه که آدم‌های حسود لزوماً هیولا نیستن. اونا آدم‌های تشنه‌ای هستن که خودشون رو گم کردن. اما تو مجبور نیستی تشنگی اونا رو با لیوان موفقیت خودت سیراب کنی. اگه این 3 سوال رو شنیدی، بهترین کار اینه که لبخند بزنی و بحث رو کش ندی. یادت باشه سکوت تو در برابر سوالهای سمی اونا بلندترین فریاد موفقیتته. اجازه نده سوالهای اونا تبدیل به صداهای توی سر تو باشه. دمت گرم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودی. حتما همین الان تصویر یه نفر اومده جلوی چشمت که مدام از این سوالها ازت میپرسه. برام توی کامنت ها بنویس
عجیب ترین یا رو اعصاب ترین سوالی که یه دوست مثلا صمیمی بعد از موفقیتت ازت پرسیده چی بوده؟ همه رو میخونم. راستی اگه این تحلیل ها بهت کمک کرد، لایک فراموش نشه و این ویدیو رو برای اون رفیقت که حس میکنی الان به خاطر حرف بقیه حالش گرفته است بفرست. اینجا قرار نیست فقط حرف بزنیم، قراره با هم یاد بگیریم چطوری از روانمون محافظت کنیم. مراقب حال دلت باش.